دست تو میگیرم، از قصه تو سیرم. خدایا تو چند سالته مگه؟ سلام بچه‌ها، خوش اومدید به چنل خودتون. اومدیم فردیس منطقه سوم تهران. امروز 17 مهر ماه 1403 ساعت 8 شب. بریم ببینیم چه خبره تو بازار. البته این فکر کنم پارت سوم یا چهارم فردیس باشه اینجا. بسم الله الرحمن الرحیم. یه جوری بود اصلا. خدایا تو چند سالته مگه؟ اوه لزبیان اومد. چیز برست اینطوری ندارم. بریم اونجا یه سرم اونجا بزنیم. مسئلهش نیست. بریم این بله اینجا هم گشته. چی میگن اینجا؟ ایستگاه پلیس. تغییر جنسیت من از دست تو میگیرم، از قصه تو سیرم. گری خانم دکتر اومد.
داخل مغازه پولامون 40% تخفیف داره. بفرمایید. نفکت کتونیام 20% تخفیف. اون مگه نمیتونه در بیاره بدون این؟ فندک کو واو. چرا خوششون در اومد. بهار اومد بهار. اونم دختر خیلی خوبی